من دیر فهمیدم ولی تو بدون. این مشکل برای 90% اتفاق میفته. اگه هوا سرد شده و میخوای پکیج رو روشن کنی، احتمالاً حتی وقتی دما رو تا آخر هم بالا ببری میبینی که رادیاتورهای نزدیک به پکیج حسابی گرم میشن و نمیشه بهشون دست زد. ولی سمت اتاقا و رادیاتورهای دورتر که بری میبینی که کاملا سرده. با این سه تا حرکت این مشکل رو حل کن. شیر هواگیری رادیاتورهای اتاق رو از این قسمت باز کن تا هواگیری بشن. حالا بیا شیرای رفت پذیرایی رو کامل ببند تا آب به رادیاتور آخر برسه و گردش داشته باشه. البته بعد از اینکه گرم شد میتونی بازشون کنی. الان که به رادیاتور اتاق دست بزنی میبینی که گرم شده. اما برای اینکه گرما باقی بمونه بیا سراغ رادیاتورهای پذیرایی و شیر برگشتشون رو تا نصفه ببند. با این کار تا آخر زمستون همه رادیاتورها گرم میمونن. اگه استفاده کردی برای دوستت هم بفرست که هزینه الکی نکنه.